ماموریت کرده من داخل گاز چشه. یا الله. سلام. خوبی؟ سلامت. رام داخل شهر برای میسیم داخل انبارش نبی که نه رام سفاری داری سه مامورای شهرداری من داره دیگه گاز چشه بله صبح دام شده چه بی زمان به تا پادر شده azar que dia azar خبرم گرفت yavrum Abi adam sigara mı? sakin Sizi sakin. Bebiyor, bebiyor. Kaçak, bunu kaçak bir böyle ders mi dedi? Kaçak bir. Kaçak bir. Başla Kıvırç, bir tane bir kıvırç. Kıvırç. Hadi. Yok, bir. Kıvırç. Bu dersi okuyayım. yavrum sen چه خیلی مریضی بود اون مقادش میشه نزا اینو یه صبحونه بکنیم یه چی بکنیم
غذا درست شون؟ ها؟ غذا درست شون؟ والله بروحي كمان.
بهش گفتم واسه سوال بخری نواسان کار داریم بعد بریم آمر بریم هر چی بهش گفتم نواسان که جای کار داریم بعد رنگ گازه جای بششیم در چون نواسان باید بریم غنیمت اومد سلام خوبی؟ سلامت سلام دست او بچش سته تکو زندمته زندوان سنه زندن تکوبه چه خطو میاینا تای سانی سه کوبی سلام جواب سلام من نیری ته تای سانی کوبی هستن جواب بره کوره بی تو تا توضیح براس چه توضیح داری خیلی بگوی چه پازن زینه تکوبه ها اوزن شو سری بیا کوره تا با یه در ندستم که تاسی توضیح براس زندوان سنه بلی با این مدت ما کلن داخل بیمارستان بیرون داخل بیمارستان بری ها بیمارستان سی چی روز اولی که الان چه خبر زندوان گفته چیه؟ چطور راتی الان زنه زندوان چیه؟ دیان زندوان سنه مهندس اومه دقیقه نهده شو زیرو ها به چطور راتی دختر داشت و ازشی بردی دختر دایشی نه الان مادرش اومه همینجا بچه‌ش اون نشون دادن مگه چه درویه که باور نکنه یعنی تو ما اعتماد نیکنی؟ راست درویه یعنی میام به تو خیانتی کنم به نظرت؟ تو همین کار کردی خزینه تکوره فایزینه تکوره بابا زینه کوبی زن کوبی یه لحظه گوش بده تا ما توضیح براسید بابا من الان یه 7 روز 8 روز اصلا به بیمارستان درگیر همین زن بدبخت بیرون بابا من روز اول چه سر کار بیام داشتم میرفتم به خوابگاه از خوابگاه که داشتم میرفتم داخل یه کوته یه 4 نفر آدم به همین زن های زورگیری کرده زن خودش تنها بی داشت تو خیابون اینا 4 نفر مدیرم تا سر این زنه هی زورگیری بشه کنه یه علنگوری و دست زینه بی یه انگشتری و زور داشتی سرمش من رسیدم تو چه کاره بی بابا خیلی یه زن بدبخت بیخش تک تینا بی هی زورگیری بشی کردن مثل اینکه 4 نفر آدم بیا از ایران و تو زورگیری کنه برش تو بی توضیح بده بعد من رفتم از اون رو با 4 نفر درگیر رو بیرون همدیگه را زدیم اون 4 نفر بیام خب تینا بیرون زنه هم زنه بی با قبل زنه بی دستش کدن بی دستش از این تایید برم شده بی هیچ ما تا رسیدم از اون رو پوزش رو کدن بسته بیده چه شناسایی نشه یه برداشتم زینه به طور وحشتناکی که تای زنه بی داخل یک کوچه ای بی تای چه سب کن داخل یک کوچه ای بی زینه نمو برداشتم بردم رفتم به بیمارستان بردمش بیمارستان بالای سرش بیرون زینه کدن به هوش رفت اصلا هیچ کنه نیش نه هیچ کنه هیچ چند مدت زینه کدن یه 2 روز بیهوش میه از زینه تا به هوش اومد الان هم فامیلش اومد رفته سر وقتش ما همون برام از زیرو منی گو مریضا بی باش بیمارستان ها
خب به همون پذیرش میگفتی که زنگ بزن خانواده‌اش تا بیاد سر وقتش تو چه همون رو سری ایگان زینه اصلا ما یکی از اطرافای شهر دورگوندی میگه خب اصلا نه معلوم مال کوبی اصلا وای مادرش اومد از زیر ما بچه‌لش برداشت بره زیر سر ما و دار قار چیدن و اذیت چیدن و ما بعد تو خود رای بیوره خوشی گذرون ما خواستم سواب کنیم که ما بیرون ما همین جریان همین یه بی ما رفتم این دختر الان من نزدیک الان یه هفته بالاش سری دختر بیام خب یه هفته از دوری بیرین نه خوب یه زنگی یه گوشی بهش بسری زنگ بزنی به امام نه تکونی یه خیلی بره زنگ گوشی آقای فیلمبردار اصلا گوشی آقای فیلمبردار هم یکی دو مورد زنگ هم ویزنم مثلا آقای فیلمبردار گوشی نگیرم بعضی موقع گوشی میزان سوال پرواز خوام ویدیو بجنم خب با اونه داری بسری جدید اول بدیم از این برندی خواه از این از زکتاسی بگم اول بدیم مثلا دوست دارم دیگه تنی کنم چه دوست داشته چی برده ولی تا تنی خبر نیستی سی توضیح دیسیمو توضیح هم شاید دروغ هنگی سما باور تنی کنم باور چه نکنی باور نکنم چه اینه تو این خانواده چطور هست چه تو نعمتی چه تو برداشتی دختر بودی چطور خانواده چطور چی چیزی نگفتن چطور نگفتن یک چطور فهمیسته که نعمته؟ چطور فهمیسته؟ یکی از فامیلای پدرت داخل همون بیمارستان کاری کنه ایسا سیپور داخل بیمارستان کاری کنه اومد تایی مو یه چیه با این دختر ما داخل خیابون هی زوجیری بشی کردن من ذاتش داد الان همون ایسا سیپور اومد رفته و پدرت گفته فکر مو رفتم زنج رفته به ها یه زنج رفته با خدا قسم با خدا شاهد به قرآن با خدا قسم من اصلا زن دموم نسیرم بعد چی گو یه فلا؟ سکو برا سر یه فلا چی گو؟ یه فلا چی گو؟ همون مادر همون دختره همون پسر امش من نگوی مهندس گو؟ مهندس همه گو ها یعنی یک بلای وسطی مهندس بیارم بودن چه باشی کنم؟ چه بده خیلی؟ سب کن بودن چه باشی کنم؟ یه تیان تلکایی گاری یه مهندسی خواه بیاری خونه نه ایره صاحب آبویه مهندسی خواه بونه بتونه از هم جدا کنه نه خیلی شما یه تیان نیستی برا از این برا با یه لحظه سب کن تاثیر بگم یه لحظه سب بابا با خدا قسم با قرآن من اصلا کسی زن دوم نسیدمه چه باور نکنی ما فقط این دختره آقای فیلمبردار خدا شاهد با قرآن من اصلا با خدا عهد وعد من اصلا زن دوم ندارم همش دروغه تو خیلی داغشه میدونم از این برا نمیخوام بیام با یه لحظه گوش کن برا از این برا نمیخوام بیام با من دوست دارم با خدا ما الان این چند مدت اصلا چه رفتم رو داخل بیمارستان بیرون خب تو سیتی از چند وقتی از ما نگرفتی یه چندی اصلا بیوم بری برا بابا زنگ زدم آقای فیلمبردار گوشی از اصلا حالت پرواز اصلا چه زنجی اصلا یکی رو بار زنگ زدم او زن بیتمه بیت ترای فرزان زنو بیری بابا زن بدبخت ما زن پیدا کردم ما الان رفتم از اون زینه برداشتم بردم از اون بعد به خدا خواستن اصلا بشم تجاوز کنن اصلا خواستن هزار تا کار به سرش برده امنی رسی رو ما کار بدی کردم بیمارستان نگه چه کاری شوهرش چه کاری چه تو واسه سلام با وقتی آقای فیلمبردار یه لحظه گوش کن آقا سب تاثیر بگو یه لحظه سب کن وقتی تو آقای فیلمبردار خودت یه لحظه 4 نفر الان بیان با عمود بنی در جیرو و بوین زوجیری اش کنن شما دخالت نکنی؟ بله منم رفتم داخل یه اثر کاج داشتم میرفتم یه 4 نفر اومده بودن این زن بدبخت داشتن زوجیری بهش میکردن این علنگوها رو بسته بود 4 تا علنگو به دستش بود این دستش بدبخت زخم کرده یه قمه دستش بود زده بود این از اینجا تا اینجا که لن زخم کرد زنه اصلا از پس به هوش رفت ساعت چه بگو باور نکنه فکر کنم نه میام به تو خیانت کنم از این برا یه مهندسی خان ما رو از هم جدا کنه سیکو آدم ها متیکو از این برا یعنی برا کسی نیروی محلی نی میخوام چی بیارم دل واسکو رفتنا دل واسکو گم دل واسکو تاثیر کنی عمل بنی بابا با خدای مهندسی خان ما از هم جدا کنه یه نقششه با خان بیان
عادی چه وقتی شرف برو برو بدر تو زز رو مونده زنی رو چه برو بدر میخوام بیرون برو بدر برو بدر یه لحظه گوشی پاسی بکن ایگو نو از طریق هم سوال کنم چه بارو بیرون ما از خوب داشت تو دیدی که خواست بزنه بدبخت رو که تایید بمورد خب جواب خانواده خیلی بیاد یا اینو بگم چه تو دختری ما بردی جواب نخواهی بگیرسه دختر من اصلا الان امروز مرخصش شد امروز مرخصش شد رفت خونشون برد بهش خونشون امروز حالا صاحبی که میکنه اصید بذار بدر برو بدر بذار اما داریم بوهانی که نوتی داری باز میخوام بیرون تو را میخوای های چندین ها باید سر مانه زیده گفتیم آقا من شهر بینید بیون باید برفتی وقتی سرا اما خواهم دنیا اصلا کار دست بعیده مثلا یه جوده ست حسابی کردم می یه جوده ست حسابی کردم میام به تیخی کنند کنم واسه تو باید چند هیچ خبری ما دارید یه خبری واقعا آقا چند یه هفته چند بار بگم آقای فیلم مداری که آقا گوشی موقعی که خواهم ویدیو بگیرم دیگه اصلا بینا مثل حالت برواز همون موقعی که به زنی زدم یا ما ویدیو گیرم یه خورده بود زنه تنها بگذاشتی بیون بری بدونم چی نه؟ همون زینه چی بود پرستارش بیون حتی چه کاره بی خانواده نباشی تو وقتی بابا زنه وقتی زنه بری بر گوش بیم یکی باید بالای سرش بیم باید برن دارو به سرویسیش باید برن علمان کنی هم پول خرجش رو دارو بسو وسیله بسو هنر بسو تو کل پیدا شده دارو سیج تو بیت سیمانه کی داشتم برو از چه رسه راستی؟ بذار برو از این میخوانده بذار برو همین تازه لمدن تو میشه برو از زور داری برو بدن سیکم مطلع دوست دارم سیکم مطلع دوست دارم کار میکنم برو بدن سه تغییر شدیه به خاطر راست بگو بعد از 10-15 روز یعنی تو به ما اعتماد نداری؟ نه خب بیا تابلو بده پیش همون زنه بیا تابلو میخوام خب بیا تابلو بده پیش همون زن بیا تابلو پیش همون زن الان زنه هم او باید دورده بونه حداقل 50-60 کیلومتر باید دورده بونه بیا تابلو بده پیشش بیا Hani ben de tıraş öyle şey yok. Ben de saçmıyorum. دوست دارم مثلا جهان دوست دارم جهان کنه اما دنیا من دارم راست خدا شاهد خدا شاهد من اصلا زنده بوم این همه این حرفایی که در کار مهندسی تو خود مهندسی میشناسی چه آدمی؟ نقشه چشیده سیر زمان جدا کنه از هم نقشه چه با خدا میتونه دوست دارم دست کنم ازش فهمم بابا برو بده آقا من تازه پدری برو سراغ کار برو سکار بی برو سکار چی خیلی از دیگه ما استراحت کنیم با این اصلا برو بده چی بس طاقت ندارم بس زمین نمیشه برو بده اما بری بشیده یه چه احترام که دارم میگم مثلا فکر کنی که احترام اینا با خدای دروغه با خدای دروغه خب برو بده یه لحظه صبر که تاثیر بکن زمین برو بده یه لحظه اجازه بده تاثیر بکن اجازه تنی خب برو یه لحظه صبر کن یه لحظه صبر کن صبر تا توضیح برسید ایگه میتونه دوست دارم یا خیانت کنم به تو زیر برای میگه تا میتونه به دنیا من اصلا با بیرون خود چه این هنوز اصلا نمی‌دونم هیچ خبری یه از لحظه ازش صبر برو کن بده از تاثیر خود بکن تو یه لحظه صبر کن میخوام برو ما هیچ میفهمی هیچ کارش نیست دراغا اشکال وقتی به دلانی خواهی آید فقط دلانی خواهد راست کنی.
میخوام دوار بخواستی هم مصد بابا سیکان دیو سی چه اصلا جوانم بی‌باوریه سیکان اصلا سی چه تبدیل شدی من به اون باید این شده وادار شده اصلا بکنم بده منه اون زن بچهش برداشت و بیرازی رو مخواستن خیلی شک دار به تو برو بده اصلا بده خود چی تو به اون کسی که پرستی من اصلا زندگم ندارم من بی ندارم خمه ضعف کنم دیترم برم زن بسونم من بی دارم برم زن بسونم من خرجی خمه ندارم باید هیچ صحبتی ندارم برو سن بده میام برو بده با چه زمانی با صحبت کنم با خدا میتونه دوست دارم این سخت بزنم خیانت میکنم من تازه یه خونه درست شده میخوام زندگی کنم یا برم به تو خیانت کنم فقط چی در پیراز نما بازی مثلا اون جریان زینب شده چی به اختیارتون پدر داداش آوردش به دروغ بیدی خواه زن میسون تیز کاری ازت بردی همون زینب یادته؟ ایسه چه رئیس کارم ولی چی بینی تو بعد دیگری نعمت میخوام با زینب نام عروسی که بودم به ما چه زینب مثل خواهرم الان من پدر دومه رفت از چه من پدرشو بری چند روز بله پدرشی ما مادرم و دختره ما پسر امشی ما پدر من ایدی تاتینی نیدی هم بالاخره فکر چگی دخترم پشت اینای بردش بیدی که نیرویه سلیفه تاسید بکن پدرت میخوام مال تا از من جدا رو بویی پدرت از هم موسیقی حالا با ما دشمنه وقتنا دوست دارم وقتنا دوست خوبی دارم بعد دست من چه خوبی بیوم ایسا ریال زینم ایگام این زن یه لحظه گوش بده این زن خودش تنها بی این زنم یه روزی بیهوش بی من اتاق سیسیو بی سی چه متوجه نیبود خب چی به هوش اومد بگو خانم خدا به هوش اومد خانواده یا پرین تمام رفت خونه بود خدا به هوش اومده من هم زنگ زدم با خانواده‌اش الان خانواده‌اش اومده ملخص شیرین آوردنش تیگوی سرو بیوش زنه الان یواش رفت و دیگه آمد گفت تیگوی سرو بیوش بی بعد یه 10-15 رو بیشتر رو بیچی تم خب من دنبالش بیدم دنبال کالش بیدم دادگوی آوردم سیش کالش انجامی دارم بودم گناه داره کسی نداره بابا این زنه مال این روستان نبی آقای مردا لردگون شهر لردگون نزدیک بالای 300 تا روستا داره بله اصلا بزنید داخل گوگل سرچ کنید بعد از ایزه که شهرستان خوزستان استان خوزستان ایزه یه شهری هم تو همدانه یه روستایی یه اون طرفای لردگون سومین شهرستانی که بیشتری روستان داره دونم خب من دونم داخل یه روستایی بی همه چیزی دونم فقط برو بده اصلا تغییر چه دیگه برو تغییر نکنم باید کاری تغییر نکنم اصلا به بیرمه یاسه سیمو سر وقتمون مثلا دوست دارم واقعا برو بده من این کارو میخیانت البته اصلا نیکنم من دستم منه بیاد از ایشمو برو بده نیکن بسید برم کوه برو من دست کار بده اصلا مستر بکنم ما از این بکن میخوام این کار چی رو زحمت چشی رو زیره میخوام دوست دارم نه برو تیموزن نداشی مالی بیدارم تیموزن اما نیستی چه تغییر شدی این نقشه پدرته نقشه پدر به کور دولت چطور رای زن مردم برداشتی بودی پدرت یکی از فامیلای پدر داخل همون بیمارستان کاری کنه آقای ایسا سیمون داخل بیمارستانه او آقا ما وقتی حقیقت همش او با وشک نعمت یه زنینه او بردی یا زنگ برداشتی بودی برداشتی بودی شو برو بده سردر دارم یه غذای درست که تابه خیلی دوست دارم غذا خیلی برو بیرون غذا چیه چه غذا درست شدی بیا برو ده میخوام ای غذا میگم غذا درست شدی خیلی درست برو ده یه غذا درست شدی چی
یه درست واسه کار جریان تزید نماز آن رفته راضی من اصلا نه در یه چی تا بخرم دوست نمیاد مدلی یا فکر داری شوخی میکنی نه؟ یا برو بده داری شوخی؟ نه شوخی چه شوخی دارم داری شوخی میکنی؟ به نظر دو تا دختر دار دو تا دختر دار تا دختر چه خبر یه زنی هم مثل دارم این خوره نمدانو دل دردانو را یه زنده بون بسونم من دل دردان ها آدمی که دیونه یه ایران زن دلو میسونه آدم چه زنی سالمه بچهش سالمه ایران زنی سونه از این بیا بالا ایگاه ما فقط کمک کردم برو زن ما فقط کمک کردم برو زن بدبخت از این زوجی نشه نمی داخل هم رو کوچه ما برداشتم بس پایش با همون پرستاره دیگه خانواده شده سمت شو بیاسیش بابا تو چه بره داخل آقا خانم اما برید سیپور تو که هم الان بره داخل بیمارستان خب وقتی موعظه بشه میگه آقا پیزن چیه؟ میگه ما این زن نشناسم میگه خب حتی باید وایسی از زیر بالای سرش همه کارش انجام بدی تا خانواده‌ش ما شناسایی کنی بیاریم این مدت اصلا خانواده‌ش هم شناسایی نکرده ما مجبور بیرم اون وسیله بسونم سیچ این زن گناه داشت زن ضعیفی سیچه متوجه نیوگویی خاصیت بعضی کار تو خیلی ادعای کنی نمازی خونی نماز حتی قرآن خونی نماز خونی بعد چطور مثلا میگویی کمه چیز زن بشه ببین خشته ایمانم تجاوزش بشه ما غیرتم بعد که 4 نفر آدم دارن به یه زنی بدبختی هد زورگیری کنه میگم اگر واقعا اتفاق بستی سیمان خبر میشدی که به یه سری بزنی رفتی اون سر بزنی اینو اون زن دیر بی بس ایران کافی بودن بزنی بیرون کنی بابا دیر بی حداقل 80 کیلومتر اون بر بی فقط چطور بیومد از ایرو خوب اصلا در دوری برو ده صبح تا رفت خسته کنم زنجانی بازی من ایمانی و منزلی یا بیام خسته ما بیام با تا اصلا این زن ببینی اصلا حالتم به همین که بدبخت این قضیه بی که تا چیز زنه بی فقط من زنه بی از ایرو آقا فیلم از ایرو زنه بی که علنگونه در بیاره علنگونه خاصی در بیاره با قمه زنه از ایرو نزده تا ایرو کلن ورم چه بخینی من برای بیرون سی چه؟ زینه بی خامه میخوای تو خاصه دید زوده یا ایگه زور یا خواب میخوای ایچی میخوای؟ یا براده بدون بکنم وزنی خسته هم اصلا این مدت اصلا هم نخورسی هم شب روزی بدبخت این زن بدبخت که من الان بردم رو پرستارش میکنم چه سینه نداشت تا رفتیم خانوادش هم اووردیم خانوادش هم دوباره همون حرکت که جور نیزیدی گفت خدا بدن نیخوام بیرسی اما آی فیلمردار بله یا براده یه چه بی فاصله شد دوره ولی دیگه به خاطر هیچ آماد بدین بفهمونم بهش باید بریم اونجا خونش نه میگی داده من میبری تو یا براده آقا من کاری تعریفش میخوای ایسا اول برای مورد میخوای بس پس زور داره اما بری بی‌احترامی نکن این کاره ده اصلا این کاره ده دست بریده حالا بوده اون اصلا با خود چیزی صبح دارم بوده ایگم 8 سالیش نیسته یه چی دلکار چنم یه ساعت دارم با خوبی با صحبت کنم ایگاه هیچ یاری نی ایگاه برام کمک کنم بگیزن مسخره در آوردی یه ساعته میخوای نقشه بکشی سیمو؟ نقشه داری سیمو؟ میخوای خونه رو باز دوباره ببین پدره؟ میخوای دوباره خونه رو ببین پدره؟ ها؟ یواش اصلا شدی؟ خود زحمت کشی ما زحمت نکشیم یواش سلام چه؟ من دارم با خوبی با صحبت کنم
خوبی تلی خوام برو بده یه ساعت به دارم باید خوبی باشم من دیگه نگاه هیچ حالیش نیسته حسابی چش باز کن دیگه برو خوبی برده آقا برو مسخره بازی دارم یه ساعته دیگه ما الان پیشتون اعتماد به من نداری یه چیز دارم با خوبی باشم من دیگه نگاهی من چه میگم برو اصلا بود الله یجزا ایگام مثل چیزی هم اینو بیکنم کارو تلم چی دارم؟ ایگام فقط این سر قلبت بهش تجاوز شده برو بده گوی وایسا برو بده برو بر گوی وایسا کن نفهم هیچی حالی هیچ حالیش نی بخری ما خیرم الله اصلا که گوی وایسا بده خوی لا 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 أنا ما أصوم ما تفوته إلا بيخاف برا سیستم نمیبینی إلا بيخاف من بسی شکم من یه زن داشتم خیابون مش داخل میخونه يا ماش مية سپاس يا ماش اگر من زن داشتمه یه لحظه گوش کن اگر زن داشتمه یا بودیمش داخل خونه پاکو کو زنی پاکو زنی کوری زنی به چی دارم زنی تبغى تقولي إنه إيه زمان شيء ده لا تيجي شيء نه ترسیدم نه ترسیدم این کار نکنم بسی نمیخوام بچه میخوام برو اوه دست برداشتی برو اوه دیگه سکون احترام تا دارم بگه خود آیسن احترام تا داشتم ده بسته مسئله بازی دیگه بوده هرچی روز هرچی صبح تا دارم باش صبح دیگه میگم میتونه نزایم دختر مردم خواستن بهش زوجگیری کنه تجاوز کنه تو ادعای مسلمانی کنی تو نماز خونی مليون آيات تواسي إكرام شوقي يا خيري مبرري بيومي بغاكي سيد زي وقتي عتي تقاوي باسي ومراد وخنا ده شو بيجي عند وخنا كوني بدا سنة بدا ميو بدا سكنو بدا سكنو بدا خدای چی سلام کنی پدرت نقشه چشیده؟ فکر کردی میری خونه اینو پدرت؟ نقشه چی؟ فکر کردی میری خونه اینو پدرت؟ اون مال خمه دلم خادمش بتزي ها اون مال خاطر؟ مال خم خاطر از تو نظری رو بده قطع لباسیتی چی کشی اول بنیه واسه کن یعنی این کارت سوپری مکو در بزن کمک کن بدش کن وادي من الرمانية دي كم هذا بقى مشكلة ده لباس کن لباس دي صح طب يا برو زادك ليش كده؟ يا سي شيء كم شام نيسي طلع بليش فاي خدنا لا خلاص بابا قاعد تلعب سوسي يا سوسي تخليك يا سيدي سي دو اون بلاد می خوام بگم برو آقا چی خیلی آنچه دارم میگه سونی دو اهل بتونی پنجی بشی ها
سلام در وراثت نداره. هیچ نمی‌داره. هیچ مازی. سامی دست آسایش نداره. مثلا به واسه من در بیام مثلا برای عزیزم توصیت برداشت یومی برای سکانی تو میگم ما وقتی میگم که همچین اونه نمیگم اومدم میگم اون رو کجا میگم اما میگم یه همچین اتفاقی افتاده آقا تز به چه مشکلی؟ به چه مشکلی؟ دیگه خب بیا برای این دختره تا دختره نشون دادم که چطور زنده نشه، چطور زخم میگیره. بیا تا برای بیمارستان بگم فاطمه حسینی چطور مرخص میگیره. بیا تا برای نامه ترخیصش بیا. نامش بنا پدرم گفتم پدرم وارد زیرش یه کاری بلایستش وردی. چی؟ من توبه پدری دارم شاید کار پدرم اون راه بود که برد زیر بلاست. اما پدرت می نخیر چشمی چه من مامان تو آدم دیگه نگاه ناموزی بی. برادر. کوی چند روز اصلا نرفتم من نشوشته بی. سر که سر جافم بکن. بابا. لباسای برسیم بگو بعد. رازه میری شروع؟ بیا خیلی لباسه بگو. ایگم ما اگر بدونستم به مشکلوری نام ترخیصی ترخیصی شده یا بدون نشونه دار گوشی هم خدا داشتم که اکثرش بگیرم بیام با بتونه دوست دارم بتونه این خواهیم می‌بینی چی چشی رو؟ هزار تا چی ناظری من مثل بود. آقا ببینیو به او خدای شتی پدستی به همین نماز شتی خونی من اصلا زنی به اسم زن دوم اصلا ندارم چطور حالیت کنم؟ بابا دیگه خسته نشونهش اینه که بیا بره آقا سب کن این از سب نشونهش اینه آقا آیفون ندار بله شما اگه میخوای بیاد اگه میخوای نیاد خب بیا بریم من الان زنگ میزنم تاکسی میاد میشینی داخل ماشین میریم پیش دختره که الان مرخص شده از بیمارستان شو بردیمش خونه شده الان بریم اونجا بگو آقا نعمت اصلا میشناسی نعمت از کجا دیدیه بیا بریم خب بیا بریم آقا بیا بریم چادرت رو پوش ببره چادرت رو پوش ببره چادرت رو پوش ببره چادرت رو پوش ببره
بشید بیا بیا. چرا دوشم راست کردی ها؟ داری دوشم درست کردی ها؟ خیلی کارا رو کردی دوش آگرکوی سیدی خیلی کار کردی پیت کلو بردی پیت کلو بردی هیچ خدا خوشی رسونی کوی نمایی نقشه مهندس بی اصلا به دروگو یه ایزی نه خب ما سر کار بیرون رفتم از خوابگاه تموز اول چه خواستم برم خوابگاه یه زنی میدیدم تا 4 نفر هی دارن زوجوری بشکنه این خواست علنگوش بلنگوشش بگو من رسید و رو باش زرد شدم با 4 تا ایزی نه خیلی زیبی حالشم بده که من علاج خودش بیمارستان زینه هم باهوش نمی لهش کنه هم نداشت الان داری با هم زد شدی ایگی تو رفتی سی چی اصلا تو خودو باوری که چی نه این اصلا میگم اصلا که مشناستم باید دروغی کن اصلا اگه کاری نیست کاری نیکنه نیست کمت دیشی زنه هر زن تی برده زن راستی برده بشنو برده تا باشم اومد عاملا نیومد ما هر طرف سفارات زد بس کنه میگم این کار 200 سال نیکنم دیگه آقا طرف دیگه دوست دارم این کار نیکنم 1000 سالی کار نیکنم با دوباره تمام بیماری یه سری بزنید وقتی من همچین جایی رو
نجران نبویاتی من رأیش نبود چیزی نبود گوشی زنگ زده که ندار گوشی ندار اصلا امی نازش مثل حالت برداست نیده ایسا بوزینه نه چه برای حساب بیاری هیچ که نه نداشت بیهوش بیستا بود